دانشگاه ملی تاجیکستان از بانفوذترین مؤسسه‌های عالی تعلیمی کشور، درآمدگاه بنای اساسی مؤسسه، فضا عنعنوی و معمولی نیست، بلکه دانه و باشکوه. زیرا شاه جایزه دوم برای امسال نصیب دانشجویان این دانشگاه گردیده است. آغاز از رهبریت تا آموزگاران دانشجویان به استقبال غالب شاه جایزه آزمون جمهوری تاجیکان آینه تاریخ ملت شاعره کرامت‌الله و جایزه‌داران دیگر این آزمون برآمدند. با مناسبت 115 سالگی قهرمانی تاجیکستان، اکادمیک باباجان غفوروف و غلبه دانشجویان دانشگاه در تالار اساسی همایش به کار خود آغاز نمود. در شورابینی مهمانان از ساختارهای گوناگون علمی و فرهنگی از جمله نمایندگان اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان، وزارت معارف و علم و اتفاق نویسندگان همزمان استادان و کارمندان دانشگاه اشتراک نمودند. رکتور دانشگاه پروفسور خوشوقت‌زاده قابلجان ضمن سخنرانی تاکید داشت که کتاب تاجیکان اکادمیک باباجان غفوروف که در اساس سرچشمه‌های معتمد تاریخی و ادبیات داخلی و خارجی تالیف گردیده است، تاریخ بوی پرغناوت ما را در 4 مرحله قدیم عصرهای میانه و دوره نو انعکاس می‌نماید. اهمیت مهم دارد. پیشوای ملت امام علی رحمان به اثر تاجیکان باباجان غفوروف بهای بلند داده از جمله تاکید نمودند تاجیکان واقعا شناسنامه ملت است. این شاهاثر بی‌زوال که ثمره مهنت 30 ساله علم است، از جمله تحقیقات بنیادی و فراگیرنده تاریخ خلق‌های آسیای مرکزی به شمار می رود. این اثر بر حق کتاب رویمیزی هر یک فرد صاحب معرفت تاجیک می باشد و برای خودآگاهی ملی و رشد تفکری تاریخی مردم ما چون آب و هوا ضرور است. در ادامه همایش استادان فاکولته تاریخ 4 مرحله تاریخ تاجیکان قدیم عصرهای میانه و دوره نو سخنرانی نمودند. تاکید شد که در دوره امر پرزیدنت مملکت و نظامنامه آزمون دانشجویان و آموزگاران و کارمندان دانشگاه در دوره دانشگاهی 114 نفر، دوره ناحیوی 12 نفر، دوره شهری 9 نفر و دوره جمهوری 5 نفر اشتراک نمودند. نهایت در دوره جمهوری در گروه دانشجویان 3 نفر با جایهای افتخاری و دانشجوی کورس 4 فاکولته تاریخ با شاه جایزه سزاوار گردیدند. در این چهاربینی از جانب رهبریت دانشگاه به غالبان رهبران این آزمون جمهوری از جمله غالب شاه جایزه شاعره کرامت‌الله 10,000 سومانی، جای دوم عبدالرحمن و مهینه دانشجوی کورس سیوم 5,000 سومانی، جای افتخاری خالف مولودین 2,000 سومانی و افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی در وضعیت تنتنوی سپرده شد. واقعا هم آزمون جمهوری تاجیکان آینه تاریخ ملت آزمونی است که توانست به واسطه آن ملت تاجیک بار دیگر درک نماید که ملت تاجیک صاحب تاریخ بزرگ است و سرگذشت فرزندان با ننگ و ناموسش برای هر یک خلق تاجیک درس بزرگ و مکتب بزرگ آموزشی برای قوم و خلقیت‌های روی عالم به حساب می رود. واقعا هم دانشگاه ملی تاجیکستان بارگاهی است که شخصیت‌های بزرگ تاریخی را در عرصه بین المللی بر کمال رسانیده است و آرزومندم که همین جایی که همین مقامی که من امروز ابراز اندیشه نموده ایستادم سالهای من بعد شاهد ابراز اندیشه ها و شنیده گفته های بعداً شاه جایزه های دیگر در آزمون های گوناگون جمهوری بگردد. یادرس می‌شویم که همایش را قرائت شعرها از جانب اشتراکچیان آزمون جمهوری فروغ صبح دانای کتاب است و برنامه رنگین از حمل خلقی نوروز دانشگاه جالب و خاطرمند گردانید.